به نام الله بخشنده مهربان. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. شنوندگان عزیز، چون در روز 25 ماه ذوالقعده هستیم و خیلی نزدیک است که الکی عید قربان مهمان خانواده یکایک ما و شما شود، بیایید امروز با هم درباره قربانی و کیها باید قربانی کنند و کی قربانی کنند و کدام حیوانها را باید قربانی کنیم صحبت کنیم. و چطوری که میدانید یکی از شعارهای خیلی نمایان عید قربان این قربانی کردن و یا ریزانیدن خون حیوان می باشد که در ریزانیدن خون حیوان شخص مسلمان ثواب می گیرد و برابر این به دیگران کمک می رساند. چطوری که می دانیم خودی عید قربان یا عید اضحی را همگان با قربانی میشناسند، برای آنکه در این عید از پیروی از ابراهیم خلیل مسلمان ها حیوان را ذبح میکنند تقربا الی الله یا خود برای گرفتن اجر از پروردگار یکتا. معنای قربانی را که همه میدانیم این ذبح کردن و یا ریزانیدن یکی از حیوان‌هایی که آنها را فقط انسان میتواند قربانی کند. آن هم باشد یا شتر یا گاو یا گوسفند و یا بز و امثالان این چارپاهای میده. درباره ثوابش البته در این باره حدیث آمدگی هست، ولیکن حدیث اگرچه در سندش ضعیف است ولیکن در فضایل اعمال می توانیم از آن دلیل گیریم. حدیث حضرت عایشه رضی الله عنها که پیامبر صلی الله علیه و سلم میگویند، حدیث در ترمذی و ابن ماجه آمدگی هست، هیچ عمل در روز عید قربان دوست داشته تر به الله به جز حراقت الدم و یا ریزانیدن خون نیست و هر حیوانی که شما آن را در عید قربان ذبح میکنید و قربانی میکنید روز قیامت با تمام وزنش یا گفتیم با آن شاخ و ناخن و حتی آن روده ها و تمام چیزهایی که در داخلش هست و با تمام پوست و موی و کل وزنش به اندازه ثواب می آید. و این خونه که شما به زمین می ریزانید پیش از آن که به زمین ریخته شود مورد قبول پروردگار می گردد. پس فتیبو بها نفسن، شما خرسند شوان هرگز شک و شبهه نکرده بخیلی نکرده شتابان در عید قربان قربانی کنید، برای آنکه کلی آن حیوان برای شما در روز قیامت همچون اجر و پاداش نوشته می شود و الکی شما اقدام به ذبح کردن که کردید الله از این کارتان راضی است و این را به درگاهش قبول میکند، ولیکن البته که به شرط آن که برای ریا نباشد و شمایان خاص برای رضاگی پروردگار خون را ریزانیده باشد. درباره حکمش آیا تمام مسلمان ها حتما باید قربانی کنند و یا اینکه قربانی کردن یک امر مستحبی هست که خواهد میکند که خواهد نه؟ این یک بحثی مورد اختلاف بین علما هست. در مذهب امام ابو حنیفه رحمت الله علیه خود قربانی کردن واجب می باشد. هر کسی که شرایط دارد و مقیم است یعنی مسافر نیست و او اگر قربانی نکرد گناهگار می شود. و بعضی از علمای معاصر رحمهم الله نیز قول ابو حنیفه را ترجیح میکنند و میگویند دلیل هایی که قربانی را برای نفرانی شرایط داشته واجب میگرداند خیلی قوی هست و هر کسی که شرایط کشتن گوسفند و یا ذبح کردن دارد ولی قربانی نمیکند گناهگار میشود. و دلیلشون هم چگونه که در ابن ماجه آمدگی هست، حدیث ابو هریره رضی الله عنه پیامبر صلی الله علیه و سلم میگویند من کان له ساعة ولم یضحی فلا یقربن مصلانا، هر کسی که شرایط داشته باشد اما قربانی نکند پس به مسجد ما حتی نزدیکی نکند. یعنی این زجر رو این برای کسی که شرایط دارد و قربانی نمی کند گناه بودنش را می فهموند. و این چنین در حدیث دیگر می گویند یا ایها الناس
این علی کل اهل بیت فی کل عام اضحیه، همانا هر یک خانواده در یک سال یک بار، یعنی در همین عید اضحی یا عید قربانی باید قربانی کند. و همین دلیل رو گرفته ابو حنیفه رحمت الله علیه میگویند شرایط که دارد حتما باید قربانی کنید. لیکن بقیه تمام مذهب ها یا گفتیم جمهور علما میگویند اگرچه این حدیث ها خیلی تنقید میکند نفرانی که قربانی نمیکنند، ولیکن قربانی کردن سنتی مؤکد است. هر کسی که کرد اجر و ثواب زیاد میگیرد، اما کسی که نکرد او را گناهکار گفته نمیتوانیم. برای اون که در صحیح مسلم حدیث دیگر است که پیامبر صلی الله علیه و سلم میگویند وقتی که دهه ذوالحجه داخل شد، هر کسی که از شما میخواهد قربانی کند، پس نه مویش نه چیزی از بدنش را بگیرد، یعنی گرفتن موی و ناخن‌ها برای او مکروه است. و اینجا وقتی در حدیث آمده است که هر کسی که میخواهد قربانی کند، جمهور علما میگویند میخواهد که آمد، شما اگر نخواهید نکنید هم میشود، اما کردید اجر زیاد میگیرید. و در این باره چگونه که گفته مسئله اختلافی هست. تمام علما اتفاق هستند که اجر و پاداش قربانی خیلی زیاد است، ولیکن در مورد کسی که قربانی نکرد آیا گناهکار می شود یا نه، این مسئله اختلافی است. و در مذهب امام ابو حنیفه رحمت الله علیه نکردید گناهکار می شوید، اما به شرط آنکه شرایط داشته باشد. اما کسی که شرایط نداشته باشد، چگونه که پیامبر صلی الله علیه و سلم در حدیث گفتند من کان له سعة، هر کسی که او شرایط داشته باشد. شرایط که نداشته باشد در اینجا برای شما قربانی البته که فرض نیست. لیکن در مورد اینکه قربانی کدام حیوان ها هست و آن حیوان ها چه شرط و شروط دارد، این خیلی از مسئله های مهمی دیگری قربانی می باشد. پیش از همه ی حیوان رو، یعنی مرغ و پرنده و چیزهای دیگر رو قربانی کرده نمی شود. وقتی که الله می گوید الا ما رزقهم من بهیمة الانعام، شما از بهیمه انعام قربانی میکنید. و بهیمه انعام گفته 4 طایفه چاروا رو میگویند. اول شده شتر، سپس گاو، سپس گوسفند، سپس بز یا خود چارواهای میده. انا همین حیوان ها رو فقط می شود قربانی کرد، نه اسب در جایهایی که اسب خوردنش در دیگر مذهب ها حلال است، نه پرنده، نه از حیوان دیگر رو ما می توانیم قربانی کنیم. و البته که این حیوان ها باز چگونه که در حدیث ها آمدگی هست، حدیث ها در صحیح بخاری هم هست، مسلم هم هست، در دیگر کتاب های هم هست، حتما باید سن سال معین داشته باشد. هر یک گاو را یا هر یک چاروای میده را گرفته قربانی کرده نمی شود. شرط قربانی کردن شتر این است که باید 5 ساله پوره باشد و به 6 در آمده باشد، یا 5 ساله پوره باشد گویم. شرط گاو این است که 2 ساله پوره باشد. شرط بز این است که 1 ساله پوره باشد، ولیکن در گوسفند 6 ماهه پوره باشد. این کافی است. و آیا مادینه است یا نرینه است، این یگان فرق نمی کند، هر دویش هم می شود قربانی کرد. ولی پیامبر صلی الله علیه و سلم بهترین گوسفند را چگونه که در صحیح بخاری آمده است، 2 گوسفندی که هم فربه بودند و هم از گوسفندهای نر بودند و این چونین از گوسفندهای خیلی خوشروی، شاخهایشان نکت شاخدار و حتی سیاه و سفید و در بعض شرحهایش چشمانشان اطرافش سیاه و بقیه بدنشان سفید بود. این گوسفندها را ذبح کرده بودند و هرچه حیوان فربهتر باشد و هرچه حیوان خوشروتر باشد و نرخش بالا باشد، ثواب آن زیاد است. برای آنکه انسان آن را میگیرد و میگوید من در راه تو پروردگار همین را قربانی میکنم و یا در راه تو این را میبخشم. ولی چگونه که گفتیم چارواهای از 1 ساله، یعنی بز و بزغاله و اینها وقتی از 1 ساله میده هستند نمیشود قربانی کرد و گوسفند هم از 6 ماهه خورده است نمیشود قربانی کرد. البته که از نام یک عائله و یا از نام یک نفر میشود قربانی کرد و پیامبر صلی الله علیه و سلم وقتی 2 گوسفند را قربانی
کردن، یک تاش را از نام خودشان و اهل بیتشان، یک تای دیگرش را از نام خودشان و تمام امتانی که قربانی کردن نمیتوانند یا شرایط ندارند ذبح کرده بودند. برای همین وقتی پیامبر صلی الله علیه و سلم میگویند ان علی کل اهل بیت فی کل عام اضحیه، یک گوسفند رو از نام یک خانواده، سردار خانواده میتواند قربانی کند که ثوابش به همهشان هست وقتی نیت میکند. اما در گاو میتوانند 7 خانواده یا در شتر 7 خانواده یکتا شده میتوانند گاو را قربانی کنند که در این باره حدیث در صحیح مسلم است که از جابر پسر عبدالله رضی الله عنهما روایت است که میگویند ما همراه پیامبر صلی الله علیه و سلم 7 نفر یک شتر را و یا 7 نفر یک گاو را قربانی کرده بودیم. پس میتوان 7 عائله یا اینکه 7 شخص یکتا شده یک گاو را که در جای ما شتر که نیست میتوانند قربانی کنند. و چگونه که گفتیم سن و سال معین دارد و بهترین حیوان را وقتی با بهترین صفت ها، چگونه که پیامبر صلی الله علیه و سلم بهترین گوسفند را اختیار کردند و قربانی کردند، اگر کردید باز اجرش زیاد است. و این چنین در مسند امام احمد آمده است که عیب‌هایی که نباید در حیوان‌های قربانی می‌کرده امان وجود داشته باشد، پیامبر صلی الله علیه و سلم بیان کردگی هستند که نباید گوسفندی که شما می‌کشید چشم‌هایش عیب داشته باشد، همون عیبی که هر کس که دید میگوید این حیوان یکی از چشم‌هایش بیمار است، و یا اینکه دست و یا پایهایش لنگ باشند که خمیده خمیده راه گردد، و یا اونقدر خراب باشد که درست به پای ایستاده نتواند، و یا در پوستش و یا در جای بدنش در یگان جای دیگر یگان عیب داشته باشد که وقتی میبینید بگوید که این عیبش عیان است، یکی شاخ ندارد یا اینکه دندانهای شکسته دارد یا اینکه پوستش یا اینکه یگان جای دیگرش بیمار است، یعنی بیماری های ظاهر نداشته باشد. پس ما حیوانی بی عیب را و سن سالش مثلا گوسفند گیریم از 6 ماه بالا را باید قربانی کنیم. و درباره وقتش هم خیلی مهم است عزیزان. اساسا نفرانی که برای ماتم در عید قربانی میکنند، یعنی آنها قربانی میکنند اما اولین نیتشون این است که عید است و ما ماتم داریم، از خانه ما مرده دفن شده است، باید عید کنیم. اکثریت 1 روز پیش از عید قربانی میکنند، یعنی فردا عید است امروز بگاهی قربانی میکنند تا اینکه سحری بر وقت به مردم پخته دهند. ولی خود قربانی وقتی معین دارد و چگونه که در حدیثی ثابت آمدگی هست، در فتح الباری هم حدیث را چندین بار تکرار کردگی هستند، وقتی که از نماز عید بر وقتر حیوان را ذبح کرده شد، وای حیوان قربانی نیو و گوشت عادی است، چگونه که برای خویش و تبار ما گوشت میدهیم و یا حیوانی را ذبح کرده میدهیم. حتما وقتی قربانی کردن پس از خواندن نماز عید شروع می شود و تا موافق اگرچه اختلاف هم هست بیاید گیریم وقتی وسیع ترشه تا 3 روز بعد از عید دوام میکند. و از همین وقتی که نماز رو خوانده شدند وقتی قربانی شروع می شود. پیش از نماز سحری بر وقت هر کسی که حیوانی رو ذبح کرد و یا اینکه 1 روز پیش که روز عرفه هست هر کسی که حیوانی رو ذبح کرد وای از وقتش پیشتر کرد و چگونه که در حدیث آمده است وای لحم یا اینکه فقط گوشت حسابیده می شود، وای نسک و یا ثواب قربانی در آن نیست و اگر کسی این رو خطا کرد حتما باید از نو برگردد و شرایط داشته باشد یک گوسفند دیگری رو بعد از نماز عید رو خوانده شدن او ذبح کند. برای آنکه وقتی صحابی میگوید که من برای به همسایه و خویش و تبارم رو سیر کردن سحری بر وقت حیوانی رو ذبح کردم، پیامبر صلی الله علیه و سلم میگویند مکانی وی یک گوسفند دیگری رو ذبح کن برای آنکه از وقتش بر وقتر کرد. یعنی وقت خیلی مهم است و دوام میدهد. بهترین وقت همان روز عید است که بعد از نماز پیامبر صلی الله علیه و سلم خودشان با دستانشان ذبح
ذبح کرده بودند، لیکن باز 2 روز دیگر بعد از آن هم وقت دارد و حتی در بعضی از قولها 3 روز بعد از یکم روز عید، یعنی تا بگاهی روز 4 عید وقت است که انسان قربانی کند. اما چگونه که گفتیم بهترین وقتش و سنت این است که اولی روز عید بعد از نماز ذبح کرده شود. درباره گوشتش چی؟ آیا تمام گوشتش رو خودمون خوریم و یا تمام گوشتش رو صدقه کنیم و یا اینکه با گوشتش چیکار کنیم؟ پیش از همه در ما آیت در سوره حج است که الله میگوید فکلوا منها و اطعموا القانع والمعتر. شما وقتی قربانی میکنید خودتان هم از آن گوشت خورید و این چنین به کمبغلان و نفرانی که شرایط قربانی کردن نمیتوانند به آنها نیز از آن صدقه دهید. و در صحیح بخاری آمده است که پیامبر صلی الله علیه و سلم در اول گفته بودند من ضحى منکم فلا یصبحن بعد ثالثه و بقی فی بیته منه شیء. هر کسی که از شما قربانی کرد از 3 روز زیاد آن گوشت در خانه اش نایستد، یعنی از 3 روز زیاد از ذخیره می شدگی گوشت می خوردگیتان رو در خانه ندارید، باید همش رو به مردم دهید تا 3 روز خودتان خورید در خانهتان ماند. از آن 3 روز در خانهتان در شرایط امروزه در یخچالتان یک گونخل گوشت نباید باشد. اما وقتی سال دوم فرا می رسد خود راوی حدیث سلمه ابن اکوع میگویند پیامبر الله آیا مثل سال گذشته کنیم؟ سال گذشته که از 3 روز زیاد نباید در خانه‌مون گوشت ایستاد بود، نباید ذخیره کنیم. در این وقت یعنی سال آینده اش پیامبر صلی الله علیه و سلم میگویند کلوا و اطعموا و ادخروا فإن ذلك العام كان بالناس جهد فأردت أن تعينوا فيها. شما از آن بخورید و از آن گوشت شما ذخیره کنید یک مقدارش را و این چنین و اطعموا به خویش و تبارتان حق و همسایه پخته از آن مهمانی دهید. من سال گذشته به شما گفته بودم که ذخیره نکنید برای آنکه سال گذشته سال گرسنگی بود و من خواستم که شما به مردم یا به همدیگر کمک کنید. پس حکم یک مسئله به خود شرایط مردم نگاه کرده از این سال از سال دیگر تغییر یافت و پیامبر صلی الله علیه و سلم گفتند این سال شما می توانید ذخیره کنید. برای همین در نزد جمهور علما مستحب این است که انسان گوشت قربانی را به 3 تقسیم کند، قسمش را خودش روز عید پخته با خویش و تبارش خورد و قسمش را به محتاجان و نفرانی که شرایط قربانی کردن ندارند به آنها دهد و قسم دیگرش را برای خودش برای آینده ذخیره کند. لیکن نفرانی که میگویند نه همش رو باید خودمون خوریم و یا اینکه از این ما به کسی نمیدهیم البته خلاف سنت است و یا نفرانی که میگویند عموما خوردن جایز نیست، هر کسی که قربانی میکند نباید از آن خورد، این هم خلاف سنت است. پس در اینجا چه خیلی که گفتیم ما میتوانیم که گوشت قربانی را به 3 تقسیم کنیم و اگر نفرانی که گفتن ما خودمون شرایطی همیشه گوشت خریدن داریم همش رو به یگان نفر میفرستیم، یگان خویش و تباری که آنها از آن خورند و از آن استفاده کنن، البته این هم میرسد و فقط در وقتی اگر آن را از نام خودتان قربانی میکنید به آن نفر میگوید که در وقتی کشتن حیوان یا ذبح کردن حیوان شما نامی ما را گیرید که این حیوان از نام فلان عائله است، در اینجا شما هم اجر زیادی صدقه را میگیرید و هم قربانیتان انشاءالله که مورد قبول پروردگار است. و یکی از مستحبات دیگری قربانی این است که چگونه که حدیث در مسلم است پیامبر صلی الله علیه و سلم میگویند اذا دخل العشر الاول فاراد احدكم ان يضحي فلا يمس من شعره ولا من بشره شیئا. هر کسی که از اولش یعنی دهه ذوالحجه در آمد که باذن الله شاید روز 10 و یا 11 همین ماه استادهمان بعد از 1 هفته در آید ماه را دیده دیگر معین میکنن. اگر شما میخواهید گوسفند را ذبح کنید نه ناخنتان به دست زنید و نه مویهای سرتان و بدنتان. به این یکی از مستحبات است. اگر که یگان نفر میخواهد قربانی کند اما ناخنهایش را قیچی زد و یا مویهایش را گرفت باکی ندارد، اما مستحب این است که همین که روزی که
قربانی کرد تا آن روز نه به موی سرش دست میزند نه به ناخن، اما این یک عمل مستحبی است، فرضی نیست. ولیکن مهم از همه در آن است که ما وقت رو بشناسیم، وقتی که در آن قربانی می شود، برای اینکه بر وقت اگر 1 ساعت هم پیش یا 1 روز پیش شد دیگر وی قربانی گوشت عادی است. و این چنین حتما باید نگاه کنیم که حیوان هایی که ما قربانی میکنیم بهترین حیوان ها باشد و یگان عیبی معین در آن دیده نشود. و این چنین در وقت قربانی کردن ما می توانیم از نام خودمان و از نام کلی اهل بیتمان یک گوسفند رو قربانی کنیم. و چه خیلی که گفتیم شخصانی که شرایط ندارن هیچ باکی نیست، ولیکن شخصانی که شرایط دارن بگذار قربانی کنن. اگرچه مثلا جمهور علما میگوین سنت مؤکده، ولی پیامبر صلی الله علیه و سلم تمام وقتی که در مدینه بودن قربانی میکردن و حتی بعضی از صحابه هایی بودن که فقط 1 تا حیوان داشتن و یا 1 تا گوسفند داشتند و آن را در روز عید قربان به خاطر پروردگار قربانی میکردن. و اینجا یک مصیبت در اکثریت در تاجیکستان هم هست، در بعضی از کشورهای دیگر هم هست، که حتی چوپانی که 100 تا و 200 تا چارپا دارد در دیگر به خاطر توی به خاطر چیزی دیگر میتواند قربانی کند و یا به خاطر مهمان و یا بزرگداشت نفر مزاره که عموما گناه هست، اما در روز قربانی آن را قربانی نمی کنند، در حالی که قربانی اجری که دارد دیگر یگان روزها و یگان مناسبت ها ندارد. و اینجا عزیزان درباره خود مسئله دیگری روزهای عید که مثلا در عید قربانی با کدام سنت ها وجود دارد و چیکار کنیم، در این باره هم به اذن الله بعداً با هم صحبت میکنیم. ولیکن به هر حال که وقتی رسیدن عید قربان نزدیک است و الکه خیلی که گفتیم شاید روز 10 و یا 11 ماه ذوالحجه فرا رسد، در این ماه تا در اومدن روز عید، یعنی 9 روز پوره روزهای هست که پیامبر صلی الله علیه و سلم میگویند هیچ روز یا هیچ وقت نیست که عملهای صالح در این روز در نزد پروردگار دوست داشته تر باشد. برای همین این روزها رو غنیمت دانیم، هم از ماههای حرام است و این چنین هم از روزهای هست که اجر و ثواب در این روزها خیلی زیاد نوشته می شود، چی روزه باشد، چی صدقه باشد، چی نمازهای نافله باشد و یا حتی خیرهای دیگر باشد. در این روزهای ذوالحجه باید ما غنیمت دانیم که الکی بعد از 5 روز و شاید هم 4 روز داخل خانواده ما و شما گردد. بیایید الان میبینیم که اینجا آیا سوال های هست درباره قربانی و به آن نگاه کرده جواب میدهیم و اگر سوال را نتوانستیم انشاءالله در برنامه های دیگر. یک گاو را، سوال اول، یک گاو را چند نفر می تواند قربانی کند؟ چگونه که در حدیثی در مسلم آمده گفته گذاشتیم 7 نفر می توانند یک گاو را قربانی کنند. 7 عائله گفتیم یا 7 برادر می توانند یک جا شوند و آن را قربانی کنند. و چگونه که گاو را 7 نفر می توانند، شتر را هم 7 نفر می توانند که در جای ما اساسا شتر وجود ندارد و از این قربانی نمی کنند، ولیکن 7 نفر را قربانی می کنند و برابر تقسیم می کنند و از آن اگر موافق سنت عمل کنند هم می خورند و هم صدقه می کنند و هم آن را ذخیره می کنند. آیا زن می تواند قربانیش را خودش ذبح کند؟ آره، زن میتواند خودش قربانیش را ذبح کند و در یگان جا آمدگی نیست که زنک ذبح کردنش گناه است و یا اینکه نباید زنک حیوان را ذبح کند. به یگان مشکلی زن میتواند از نام خودش قربانی کند و این چنین زن میتواند از نام عائله‌اش قربانی کند و اگر شوهرش خودش قربانی کرد و این از نام من و از نام اهل عائله هم همسرم گفت، این هم می شود. و خواهرهایی که شوهر ندارن و یا گفتن شوهرم هم از نام خودشان قربانی کنن، من هم قربانی میکنم، در اینجا باز بهتر است. و چگونه که گفتیم هر چیزی که حرام است و جایز نیست اون را شریعت خودش بیان کرده است و زن میتواند عادی ترین حیوان ها را هم قصابی کند و یا بکشد و قربانی را هم میتواند با دستان خودش ذبح کند. ولیکن اگر خیلی که گفتیم خودی عمل که کمی مشقت دارد و یا اینکه بعضا می شود که حیوان گریخته می رود، قوت دستتان نمی رسد، البته که در اینجا خودی
برادر و یا فرزندان ما کمک کنند، باز این بهتر است. لیکن همچون شریعت و یا همچون حکم که این حرام است یا گناه است، الحمدلله در یگان جا این چیز گناه است و نکنید آمدگی نیست. اگر سوال دیگر، اگر به 3 تقسیم نکنیم و یک مقدار کمش رو پخته خدایی کنیم و باقی مانده اش رو خودمون بخوریم می شود. البته که خیلی که گفتم این تقسیماتی که پیامبر صلی الله علیه و سلم بیان کردن، کلوا و اطعموا و ادخروا، در یگان جا برای فرض بودنش آمدگی نیست که حتما باید بخورید و صدقه کنید و ذخیره کنید. شما یک مقدارش رو ذخیره کردید، یک مقدارش رو همراه خویش و تبع روز عید پخته خوردید که این رو اصلا خدایی میگن، یعنی مهمانداری همسایه ها رو کردید، این هم میشود. یا یک مقدارش رو صدقه کردید، یک مقدارش رو ذخیره کردید که بعداً میخوریم، یا کلا گفتید نصفش رو خویش و تبع رو جیغ میزنم، به جای به همه خام تقسیم کردن من پخته میدهم و هم صله رحم میشود هم مهمانی میشود، بقیه‌اش رو ذخیره میکنم، باقی ندارد. برای اون که خیلی که گفتیم حتما فرض این نیست که شما به 3 تقسیم کنید. امر در اینجا مستحب است که می شود نیم به نیم شود و یا اینکه 3 تقسیم شود. چند روز پیش از قربانی نباید ناخن گرفت. البته از همین در آمدن از ذوالحجه که از 1 ذوالحجه شروع می شود و شما می خواهید که قربانی رو کنید و حدیث هم خودش می گوید اذا دخل عشر الاول فاراد احدکم ان یضحی، وقتی دهه اول داخل شد و کسی از شما می خواهد قربانی کند، پس انشالله که پس از 5 روز، یعنی یا 11 یا 10 نگاه به ماه کرده الکی ماه ذوالحجه داخل می شود، شما قربانی کردنی هستید، به ناخنتان و به مویها دست نمیزنید که این مستحب است. لیکن گفتیم اگر دست دادید هم باکی ندارد، برای آنکه این به وجوب دلالت نمی کند و امر به مستحب است. و بعضی امرهایی که پیامبر کردند حتما است، نکردید گناهگار میشوید. بعضی امرها ارشادی هست، یعنی راهنمایی هست که اگر کردید اجر و ثواب میگیرید، نکردید گناهگار نمیشوید، که مسئله وسیع و برای توسعه کردن یا اینکه وزمینی نآوردن به امت می باشد. روزه گرفتن در ماه ذوالحجه چه اجر و پاداش دارد؟ روشن‌تر می‌کردید. درباره گفتم فقط روزه گرفتن درباره روز عرفه در این باره حدیث ثابت است که پیامبر صلی الله علیه و سلم میگویند من امید دارم که روزه عرفه 1 روز پیش، ببخشید 1 ساله پیشینه و 1 ساله گذشته رو، یعنی 1 سال آینده و 1 سال گذشته رو تمام گناهایش رو کفاره میکند. اما عموما در ذوالحجه چه روزه باشد، چه عملهای صالح دیگر باشد، صدقه باشد یا اینکه نمازهای نافله باشد، ذکرهای زیاد باشد، همش اجر دارد، که در این باره چه خیلی که گفتیم هیچ عملی نیست که دوست داشته تر باشد مگر در این روزها. یعنی همین روزها عملها در نزد الله خیلی دوست داشته تر است و این رحمت پروردگاری هست که بعضی از وقتها را برای ما معین کرده است که با عمل کم ثواب زیاد گیریم، از جمله همین دهه ذوالحجه که در این روزها مثل ماه رمضان عملها به کرات ثوابشان زیاد می شود. هم روزه گرفتن، هم صدقه کردن و هر عملی که ثواب دارد و آن عمل پاداشی خودش رو دارد و ما می دانیم که این عملها عملهای عبادتی هست. 1 نفر آیا می تواند چند گاو و گوسفند قربانی کند؟ البته که قربانی کردن در 1 تا نیست. مثلا پیامبر صلی الله علیه و سلم 2 تا گوسفند را در 1 بار قربانی کردند و سالی که حج کرده بودند حتی از 100 تا گوسفند را خودشان قربانی کرده بودند. یک انسان اگر چقدر زیاد خون ریزاند، یعنی حیوان را ذبح کند، آن قدر زیاد اجر میگیرد و البته که با تقسیم کردن آن و آن را به خاطر الله وقتی که او قربانی میکند. و اگر گفتید 1 تا کردیم بس از این زیادش ممکن نیست، البته که 2 تا هم میتوانید، 3 تا هم میتوانید، یا اینکه حتی خیلی که در حدیث بیان کردیم گاو را 7 نفر قربانی میکنند. اگر 1 نفر گفت نه من فقط به تنهایی 1 گاو را قربانی میکنم و یا به تنهایی 1 شتر را خودم قربانی میکنم، البته اجر این باز زیادتر می باشد.
میگویند که 100 تخم دهی یک قربانی می شود. این راست است یا نه؟ راست نیست، برای اینکه در یگان جا آمدگی نیست. در بعضی جایها مثلا میگویند یک مرغ رو هم باشد قربانی کنی اجر میگیری و یا خون یک کبوتر و رزانی هم اجر میگیری، یا که در اینجا 100 تا تخم هم بوده است. در یگان جا آمدگی نیست، هیچ اساس ندارد و کسی که شرایط ندارد برای او قربانی کردن، البته که نه سنت است نه فرض است، او به خاطر فقط همون نیتی که اگر شرایط داشتم میکردم میگوید انما الاعمال بالنیات اجرش را میگیرد. سوال دیگر: اگر پیش از نماز عید قربان گوسفند را ذبح کنی قربانیت قبول می شود؟ در جای ما تا برآمدن مردم از نماز قربانی الکی گوسفند قربانی را کشته شوربا پخته تیار می کنند و مردم از نماز عید برآمده به خانه های عزادار می روند. در اینجا الکی گوشت قربانی آمده است. این درست است یا نه؟ البته که در این باره الان گفتم که در صحیح بخاری هم خیلی در این باره حدیث، یعنی با همین معنا حدیث زیاد آمدگی هست در کتاب های دیگر هم، که هر کسی که پیش از نماز عید قربانی کرد یا سحری عید یا اینکه بگاهی شب عرفه قربانی کرد، وای قربانیش قربانی نیست، وای فقط گوشت مهمانی است. یعنی از آن گوشت خودش و خیش و تبارش از آن میخورند، اما اجر قربانی که خیلی که در حدیث ترمذی آمده بود، اون قربانی با تمام وزنش در روز قیامت می آید با ثواب، یا اینکه پیش از ریختن آن خون به زمین الکی موردی رضاگی پروردگار قبول می شود، به این ثواب آنها داخل نمی شوند. وقتی قربانی چگونه که پیامبر صلی الله علیه و سلم بیان کردگی هستند، این روز را میگویند ما نماز میخوانیم سپس قربانی میکنیم، اما پیش از آن قربانی که شد و فقط گوشت عادی است، ثواب قربانی در آن نیست، که متاسفانه همین چیز در تاجیکستان خیلی پهن شده است و مردم چگونه که خودتان هم ذکر کردید برای اینکه از نماز عید برآمده مهمان ها راست آمده شوربا خورند و یا اینکه برای آن که الکی بعد از نماز عید شوربا سحری تیار باشد، بسیاری ها شامی روز عرفه قربانی میکنند و بسیاری ها سحری بر وقت، که در این باره خیلی که گفتیم 100% کارشان گوشت هست، یعنی گوشت عادی برای همه شما پختید و دادید، اما قربانی که هست از آن نمی شود. و پیامبر صلی الله علیه و سلم میگویند مثلا من ذبح قبل الصلاه فانما یذبح لنفسه و من ذبح بعد الصلاه فقد تم نسکه و اصاب سنت المسلمین. هر کسی که پیش از نماز قربانی کرد و برای خودش قربانی کرد، همچون یک گوشت عادی که میخورد خودش و خیش و تبارش، اما کسی که بعد از نماز قربانی کرد و یک عبادت رو انجام داد و سنت مسلمان ها رو انجام داد و به این کارش ثواب میگیرد، که این حدیث در خود بخاری آمدگی هست. در تمام کتاب های سنن هم حدیث مشهور درباره وقتی قربانی آمدگی هست و خودی عید اضحی میگویند. اضحی از کلمه ضحی هست، یعنی وقتی نماز ضحی که بعد از آفتاب برآمدن شروع می شود، وقتی قربانی هم از اون داخل می شود که نماز رو خوانده بعد قربانی میکنند. و خیلی که گفته متاسفانه مردم از این بیخبر هستند و ما قربانی کردیم گفته الکی در روز عرفه بعضی ها سحری بر وقت حیوان رو ذبح میکنند، در حالی که این قربانی نه، این خودش گوشت عزاداری، که این هم یک نوآوری یا خرافات دیگر است که نباید برای عزا شده قربانی کنیم. قربانی باید به خاطر پروردگار باشد انجام می شود. السلام علیکم و رحمت الله. معلمه شیرین زبان، آیا مالی که قربانی کرده می شود سین سالش چند است؟ الان گفته گذاشتم در رفته برنامه، شاید شما دیرتر در آمده باشید، ولی اینکه باز درستر یا اینکه 100% فهم شود، گاو حتما باید 2 ساله را پوره کرده باشد، به 3 داخل شده باشد، شتر حتما 5 ساله را پوره کرده باشد، به 6 در آمده باشد، بز 1 سال پوره باشد، یعنی بزها یا چروای میده که 6 ماه 8 ماه هستند نمی شوند، و گوسفند باید 6 ماه باشد و نرینه است یا مادینه است فرق نمی کند، فقط اینکه اینها از عیب ها، از شکستن شاخ یا عیب هایی که دیده الکی میگید که این شاخ شکستگیش، پایش لنگ است، یک چشمش کور است یا نمی بیند، از این عیب ها باید پاک باشند. سوال چنین است: گوسفندی اخته کردگی قربانی می شود یا نه؟ جواب می دادید التماس. گوسفندی اخته کردگی دربارش حدیثی که پیامبر صلی الله علیه و سلم
دو گوسفندی علا یا خود سیاه و سفید رو و دو گوسفندی فربه رو و شاخهایش راست رو قربانی کرده بودند. در روایت دیگر اگر خطا نکنم ترمیزی یا اینکه به فکرم ترمیزی بود آمدگی هست که پیامبر دو گوسفندی اخته کرده فربه سیاه و سفید رو قربانی کردن. انا از همین حدیث دلیل میگیرن که گوسفند رو هم اخته کردن حلال است برای آنکه گوشتش بویش خوب می شود و حیوان خیلی خوب فربه می شود، هم آن را قربانی کرده می شود. و این دلیل از آن است که پیامبر وقتی که دو گوسفند را بهترین دو گوسفند را انتخاب کرده بودند، در بخاری نبود در حدیث دیگر آمدگی است که آن دو گوسفند هر دویشان اخته کردگی بودند. سوال دیگر، در کوهستان باشی از شهر دور باشی پیش از نماز قربانی میتونی گوسفند رو قربانی کنی؟ سوال کننده عزیز، در هر کجا که هم باشید، خواه در کوهستان باشید خواه در جایهای دیگر، وقتی شما میخواهید گوسفند رو قربانی کنید، اگر به شرایطی که مثلا جماعت در جایتان نیست شما چوپانی میکنید، در این وقت انتظار میشوید همین که وقت ضحی در آمد، یعنی الکای آفتاب کاملا خوش رو نمایان شد، شما شروع میکنید به قربانی کردن و وقت قربانی از همان وقت ضحی الکی داخل می شود و نباید اگرچه به نماز به سبب نروید هم بر وقتتر قربانی کنید و حتی شبش هم، یعنی یکم روز شبش هم می توانید، حتی روز دوم عید هم می توانید، روز سوم عید هم می توانید، روز چهارم بهترش نکنیم برای اینکه مسئله اختلافی هست. در نزد جمهور جایز است، در مذهب امام ابو حنیفه رحمت الله علیه فقط 3 روز اول عید می شود، لیکن بر وقت نمی شود، یک روز دیر کنید هم قربانی قبول است که در این باره روایت های آمدگی هست و خود علما هم در این باره در تمام مذهب ها آمدگی است که انسان می تواند 3 روز، در بعضی قول ها 4 روز قربانی کند و وقت دارد. سوال دیگر، ما خانه خریدیم، حالی نیمی پولش رو نداده ایم، قربانی کنیم رواست یا نیست؟ چه خیلی که گفتیم اگر شما قرض دار باشید البته که بالای شما قربانی فرض نیست و قربانی برای کسایی که شرایط دارند، برای آنها در مذهب امام ابو حنیفه واجب است، در دیگر مذهب ها سنتی مؤکده. اگر شما قرضدار هستید و پولش رو باید دهید، البته که قربانی برای شما فرض نیست و نکنید و زودتر از قرض ها خلاص شوید. لیکن گفتید که نه، پول خانه رو ما هر سال در یک وقت معین میدهیم، ما همین خیلی شرطنامه بستگی هستیم و ما پول زیادی هم داریم، یعنی شما میدونید که بجز پول خانه باز پول زیادی هم دارید و یا اینکه پول خانه رو شما تقسیطی جدا جدا پرداخت میکنید و یک درآمد دیگر دارید، در این وقت قرضدار هم نیستید و البته قربانی کنید ثواب زیاد میگیرید. نماز عید قربان باید در کجا خوانده شود؟ بعضی ها میگویند که نباید در مسجد خوانده شود. درباره در کجا خواندن نماز، پیامبر صلی الله علیه و سلم نمازهای عید را در مصلی میخواندند، یعنی مصلی داخل مسجد نه، در جایهای وسیع، جای حولی مسجد خیلی وسیع باشد، در کوچه ها مکانی که خیلی وسیع، چون که مردمی زیاد میرفت. و حتی درباره از زنها و کودکها، زنها رو هم میگفتن که همتون برایت به نماز عید. برای همین سنت این است که نماز عید رو در داخل مسجد خوانده نشود مگر اینکه برف و باران باشد و برای نمازخوانها ضرر باشد و مردم در حولی، در صحنه بزرگ یا جایی که حتی در مثلا در مصر در تالارهای وسیع ورزشی یا در میدانهای فوتبال هم نماز میخوانند که اصل سنت این است که در داخل مسجد نه، در بیرون خوانده شود. لیکن این سنت است، اگر گفتیم شرایط نیست و یا اینکه در جای زندگی میکنید که در بیرون اگر نماز خوانده شود جرم است و یگان مشکلی هست، البته که در اینجا علاج نیست و میتوانند همچون ضرورت در داخل نماز خوانند. اگر گوسفند را قربانی کنی بعدی کشتن میبینی که گوسفند کسلی های درونی داشته است، آیا قربانی کرده ات قبول می شود یا نه؟ البته که قربانی کرده اتون در اینجا قبول است، برای اون که وقتی که پیامبر صلی الله علیه و سلم در حدیثی که در مسند امام احمد آمده است کسلی ها رو بیان کردن، اگر بینید درباره لنگ بودن
پایش یا دستش. درباره اونقدر خراب بودن حیوان که درست به پایهایش نمی ایستد. این چنین درباره حیوانهای بیماری که آنها بیماریشان بیان است، از شکلشان دیده انسان بیماری را تشخیص میکنند. میگوید کور است یک چشمش، یک تو گوشش نیست، حیوان درست راه گشته نمیتواند، پوستش خیلی بد است، یا اینکه یگان یره دارد، یگان جای شکسته دارد میگوید. و بیماری های درون که ما برای تشخیص یک حیوان دیگر حیوان رو به بیمارستان کارهای دیگر نمیکنیم، در اینجا شما معذور هستید و برای این قربانیتان قبول است. اما ظاهرا نباید عیب‌های نمایانی ظاهری باشد موافق حدیثی که آمده است. اگر گوسفند مادینه باشد یا حامله دار باشد اجازت است که قربانی کنیم. البته که وقتی که گفتیم قربانی کردن مادینه حلال است و یا اینکه فرق نمی کند گوسفند نر است یا ماده است یا حیوان دیگر، بهترش این است که به حامله دار دست نزنید، برای اینکه حامله دار هم برای خودتان در آینده فایدهش است و هم برای اون که خودی حامله دار خودش یک کم مشقت هم دارد. اما عموما حکم حامله دار رو قربانی کردن چه است راستی گپ در این باره خبر ندارم و انشالله که این رو فهمیده در برنامه دیگر میگویم، برای اون که هرچی باشد انسان از چیزی نمیدانستگیش نگوید بهتر است از آن که بدون علم فتوا دهیم خودم هم گناهگار شوم و یا شما را هم به یگان راه خطا برم. عموما درباره حاملگان خبر نداشتم و انشالله که وقتی که فهمیدم خبر میدهم. یک نفر از روسیه پول فرستاد به تاجیکستان به اهلش گوید که از نام من قربانی کند. قربانیش قبول می شود یا نه؟ البته که این توکیل است، توکیل کردن در قربانی که در حجة الوداع پیامبر صلی الله علیه و سلم خودشون 30 تا یا در خاطرم شمارش نیست به حضرت علی میگویند که مقدار دیگر قربانی را تو از نام من قربانی کن. توکل کردن در قربانی به اتفاق تمام علما جایز است. میتواند یک نفر گوید که گوسفند در تاجیکستان خریدنش هم ارزان تر است و خویش و تبار من در آنجا هستند، من به تنهایی نمیتوانم گوسفندی را در آنجا قربانی کنم و خورم، شما میتوانید از نام من قربانی کنید، که البته در این وقت هم صله رحم میشود، هم به جای یک نفر یا دو نفری که در بیرون هستند و یک گوسفند رو نه حتی نفرانی هست که به آنها داده شود می توانند در آنجا با خویش و تبار خود کشته از آن استفاده کنند. و یک مسئله دیگر عزیزان درباره قربانی، چگونه که درباره زکات پیشتر گفته بودیم، زکات فطر یا صدقه فطر را به شخص کافر دادن اجازت نبود و صدقه فطر را حتما باید به مسلمان داده شود بود، لیکن از گوشت قربانی به همسایه کافر هم داده می شود. در این باره اثر است از عبدالله ابن عمر که وقتی که قربانی میکردند به همسایه یهودی خود میدادند و اگر قربانی کردید و از آن گوشت اگرچه همسایتان کافر است مسلمان است دادید هم، البته شما اجر نیکی کردن به همسایه رو میگیرید، برای اون که در شرط های تقسیم کردن گوشت به پدر و مادرت نده یا اینکه به فرزندانت نده به همسر کافر نده وجود ندارد. برعکس صدقه فطر که صدقه فطر را به پدر و مادر هم دادن جایز نبود و این چنین به فرزندان خود و به کافر صدقه فطر برآوردن و عموما زکات برآوردن جایز نیست. برعکس گوشت که شما می توانید وقتی قربانی کردید حتی همسایه‌ای که مسلمان نیست به اون از این گوشت قربانی بدهید. و همین بود عزیزان درباره مسئله قربانی و گفتیم حتما نفرانی که شرایط دارند باید قربانی کنند و در مذهب امام ابو حنیفه حتی این چیز واجب است نکردید گناهگار میشوید و خیلی مهم است وقتش که یک روز پیش روز عرفه قربانی وجود ندارد، موافق حدیث صحیح پیامبر صلی الله علیه و سلم که برا ابن عازب روایت کردگی هستند پیش از نماز قربانی کردید و قربانی نیست و گوشت است. و درباره اینکه شما باید ذبح کنید کدام حیوان ها و چند ساله باشند به این هم باید خیلی اهمیت دهیم و نباید یگان عیبش باشد. و خیلی عجیب است که بعضی از چوپان ها فقط حیوان های یگان عیب داشته اش را از داخل حیوان ها میگیرند و میگویند همین رو امسال قربانی میکنیم، که این خلاف سنت پیامبر است، خلاف شریعت است و نباید این رو
ما فقط حیوان‌های بیمار رو جدا کرده یا حیوان‌هایی که به پول نمی‌روند بازارشان سست است اینها رو جدا کنیم میگوییم این رو ما قربانی میکنیم. و خیلی که گفتیم پیامبر صلی الله علیه و سلم دو کبش یا خود دو گوسفندی که در حدیث آمدگی هر دو این گوسفندهای نرینه بودند و آن هم گوسفندهای خیلی سمینین فربه بودند و این چنین خیلی زیبا بودند که با شاخهای راستی خود یعنی شاخهایشان هیچ کستگی نیست این چنین با چشمهای سیاه و بقیه بدنی سفید بودند. این چنین در خود حدیث دیگر هم آمدگی هست که خود صحابه ها در زمان پیامبر صلی الله علیه و سلم برای قربانی کردن حیوان رو می گرفتند و فربه می کردند که این رو ما در روز عید می کشیم یعنی ما ذبح می کنیم همین حیوان رو. و در آمدگی هست که در مدینه مسلمان ها حیوان ها رو برای قربانی گرفته فربه می کردند تا اینکه آن رو در روز عید کشن. یعنی هرچی شما حیوان رو زیباش رو انتخاب کردید حیوان رو قیمتش رو انتخاب کردید بهترین حیوان رو انتخاب کردید هرچی ثواب اون خیلی زیاد است. و این بود عزیزان امروزه موضوع ما که درباره قربانی است و انشالله که عید قربانی امساله برای یکایک ما و شما پر از برکات پروردگار رحمان باشد و برابر آمدن عید قربان دیگر یگان عید از خانواده ما و شما نرود و همیشه در عیدها باشیم. شمایان را به پروردگار یکتا میسپارم، پروردگاری که هرگز امانت ها را خیانت نمی کند. در امان پروردگار یا خود در امانت الله یکتا باشد. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.